This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. درس دوم. همه با هم. کبوترها آزاد و شاد در آسمان پرواز می کردند و از آزادی و بازی در آسمان نیلگون لذت می بردند. پس از مدتی برای رفع خستگی روی درختی نشستند. پایین درخت دانه فراوان بود. یکی از کبوتران دانه ها را دید. آرام بال گشود و به پایین درخت پرواز کرد. چند تا از دانه ها را خورد. دانه ها تازه و خوشمزه بودند. دوستان خود را هم صدا کرد تا از این دانه های خوشمزه بخورند. کبوترها پایین آمدند. کنار دانه ها نشستند و مشغول برچیدن دانه شدند. وقتی که خوب سیر شدند، یکی از کبوتران آماده پرواز شد. بال گشود تا پرواز کند، ولی نتوانست. احساس کرد که بندی به پایش گره خورده است. کبوتران دیگر نیز بال گشودند تا پرواز کنند، ولی نخهای دام پای آنها را هم گرفته بود. صیاد که در کمین نشسته بود صدای بال کبوتران را شنید و خوشحال به سوی آنان شتافت. کبوتران با عجله بال می زدند. هر یک برای رهایی خود می کوشید. گاهی یک گوشه دام از زمین کنده می شد، ولی بلافاصله به زمین می افتاد و گوشه دیگر آن بالا می رفت. کبوتر دانا و هوشیاری که نامش طوقی بود گفت: ای دوستان، حق این بود که وقتی دانه ها را دیدیم به فکر می افتادیم که این دانه ها را چه کسی آورده است. چرا این همه دانه تازه و خوشمزه در پای درخت ریخته است؟ اگر فکر می کردیم در دام نمی افتادیم. حالا هم اگر کمی فکر کنیم و متحد و هماهنگ شویم نجات خواهیم یافت. اکنون لحظه‌ای آرام بگیرید و آنگاه با فرمان من همه با هم به پرواز درآیید. صیاد شتابان به سوی درخت می دوید که طوقی فرمان پرواز داد. کبوترها به فرمان او یک باره بال زدند و دام را از جا کندند و به هوا بردند.
صیاد با خود گفت این کبوترها سرانجام خسته خواهند شد و روی زمین خواهند افتاد. خوب است آنها را دنبال کنم. ولی کبوتران که با قدرت تمام بال می‌زدند از چشم صیاد ناپدید شدند. پس از مدتی در کنار جوی آبی نشستند. در کنار جوی آب لانه موشی بود. طوقی از قدیم با این موش دوست بود. موش که در لانه خود خوابیده بود از صدای بال کبوتران بیدار شد و از لانه بیرون آمد. همین که طوقی و دوستانش را گرفتار دید، برای بریدن بندهای پای طوقی پیش رفت. طوقی گفت دوست من، ابتدا بند از پای یارانم باز کن. دلم می‌خواهد دوستانم زودتر از من آزاد شوند. موش به سرعت بندهای دام را جوید. همه بندها پاره شدند. کبوتران آزاد شدند و از موش تشکر کردند. کمی آب خوردند و سپس آزاد و شاد در آسمان به پرواز درآمدند. وقتی که کبوتران دوباره خود را آزاد یافتند، با هم قرار گذاشتند که دیگر اشتباه خود را تکرار نکنند تا در دام صیادان گرفتار نشوند. مترادف: شاد، خوشحال، آزادی، رهایی، نیلگون، آبی رنگ، رفع، برطرف کردن، گشودن، باز کردن، دوست، یار، وقتی که، هنگامی که، موقعی که، آماده، حاضر، احساس کردن، حس کردن، دام، تله، صیاد، شکارچی، شتافتن، با عجله رفتن، رهایی، آزادی، نجات، بلافاصله، فوراً، دانا، خردمند، عاقل، هوشیار، آگاه، مواظب، حق، درست، کمی، اندکی، متحد، متفق، هماهنگ، موافق، نجات، رهایی، آنگاه، آن وقت، شتابان، با عجله، سرانجام، عاقبت، بالاخره، دنبال کردن، تعقیب کردن،
لانه، آشیانه، همین که. به محض این که. گرفتار، در بند، اسیر، پیش، جلو، ابتدا، اول، نخست، یار، دوست، آزاد شدن، رها شدن، سپس، بعدن، بعد، گرفتار شدن، اسیر شدن، قدرت، نیرو، تمام، کامل، آزاد، گرفتار، در بند، اسیر، شاد، غمگین، آزادی، گرفتاری، اسارت، پایین، بالا، گشودن، بستن، آرام، ناآرام، شلوغ، دوست، دشمن، سیر، گرسنه، خوشحال، غمگین، رهایی، گرفتاری، اسارت، بالا، پایین، دانا، نادان، احمق، هوشیار، ناآگاه، غافل، حق، ناحق، نادرست، متحد، متفرق، پراکنده، هماهنگ، ناهماهنگ، نجات، گرفتاری، شتابان، آهسته، یواش، یکباره، به تدریج، کم کم، ناپدید، پدیدار، بیدار، خواب، گرفتار، رها، آزاد، پیش، عقب، یار، دشمن، به سرعت، آهسته، یواش،